کسی دیگه میتونه موفق شه ولی ما و تو نمیتونیم موفق شویم. هر کسی که در سوشال میدیا میبینیم موفق است، فقط ما و تو موفق نیستیم. تا حالا فکر کردین که چرا موفق نمیشین؟ شما 5 ثانیه وقت دارین که به این سوال جواب بدین. قول میتونم که تا آخر ویدیو ذهنیتت مکمل تغییر بخوره و تو با ورژن جدید تبدیل شوی و از تو یک آدم موفق ساخته شوه در چند ماه پیش یا چند سال پیش روی، چون موفقیت زمان برسه. در برای ویدیو در مورد راهکارهای صحبت میکنم که برای خود بنده کار داده. قبل از اینکه ویدیو رو شروع بکنیم یک سوال از شما میکنم و 5 ثانیه شما زمان دارین که را جواب بده. کی نمیخواد که تو موفق شوی؟ 1 جامعه، 2 دوستان، 3 فامیل، 4 خودت یا تو. حالا هر جوابی که دادین پیش خود نگاه بکنید و در بالای ویدیو خودتون انالیز کرده میتونین که آیا جواب شما درست بود یا نه. اگر هم نبود در آخر ویدیو من جواب درست برای شما میگم تا اینکه شما خودتون بفهمید و خودتون تصمیم زندگی خود بگیرید و به یک شخص موفق تبدیل شوین. اولین چیزی که ما و شما نداریم تمرکز است. این که بسیار کم از افراد تا این منطقه ویدیو را دیدن، فقط دیگرها کلیک کردن و از ویدیو خارج شدن به خاطر چی که تمرکز ندارن. نمیتونن 1 دقیقه ویدیو را تماشا بکنن تا اینکه مطلب متوجه شون، حتی اینترو را ببینن تا اینکه بفهمند این ویدیو چی قرار است اینو آموزش ببینن. وقت ندارن، با ولخرچی، به الاگری، به یاوه‌گویی، به همه چیز وقت دارن ولی به این وقت ندارن چون تمرکز گرفته شده، چون سوشال میدیا کار با اینا انجام داده و دوپامین برای از داده که اینا نمیتونن از این رهایی پیدا کنن و همه چیز حوصله گیر شده. و تا میتونم حدس بزنم که خودت هر چیز زودتر میخوای که ویدیو تمام شه و با لذت آخر ویدیو برسی، لذتی که براتون نشون میده چگونه موفق میشی. مثل از این میمونه که من یک گلاس نوشابه را برات بتم و این نوشابه رو تو بنوشی و بعد از این تو یک شخص موفق میشی. اصلا همونطور یا نیست. این که امی آل میخوای هر چیز زودتر ویدیو تمام شه و اون شیره ویدیو را بکشی و استفادهش بکن تا اینکه موفق شی. ولی را برات بگم که هیچ گاهی تو موفق شدن نمیتونی اگر این گونه فکر بکنی، چون قرار نیست داخل ویدیو کدام شیره باشه یا کدام تابلت یا کدام جوس باشه که تو بخوری و بعدش موفق شوی. اولین چیزی که ما شما میخوایم است که تمرکز داشته باشین و حواستون این طرف و طرف نبرین. حواستون دقیق جمع بکنین و ویدیو را با دقت ببینین، چون من از تجربیات خود صحبت میکنم. من یک شخص هستم که از همون جامعه که تو هستی هستم، همون زبانی که تو داری من هستم و من هر چیزی که تو میتونی که مرا مقایسه بکنی با ما برمیخورم و از همونجا شروع کردیم به اینجا رسیدیم. امروز ما زندگی خود دارم، زندگی که شما بسیارتون در مورد ما میشناسین که من کی هستم، چی کار میکنم، تریدر بازارهای مالی هستم و کسایی که نمیشناسن و کسایی که میشناسن هم نیاز به معرفی ندارم براشون. و من امروز قرار است تمام تجربیات خود برای شما در میان بگذارم، تجربیاتی که باید چندین کتاب بخونین تا اینکه تجربیات به دست بیارین. پس اولین چیزی که شما میخوایم این است که تمرکز لطفا داشته باشین و چیزایی که میگم لطفا با دقت گوش بکنین تا اینکه خدای نخواسته نشه ویدیو تمام شه و شما هیچ چیزی را آموزش ندیده باشین. ببینید من در این کتابچه برای شما نوت گرفتم موضوعاتی را که شما برش نیاز دارین و کل از اینا میخوام یکا یکا برای شما بخونم و راه حلش برای شما بگم. اول شروع میکنیم از جامعه. ببینین ما جامعه مختلف داریم. حالا میشه که با کشور ختم بکنیم، میتونیم بر چیز دیگه. این که بعضا فکر میکنن که جامعه بالا از اینا تاثیر داره و جامعه اینا را غیر موفق ساخته. یعنی اگر اینا در یک جامعه می بودن که مرفه می بود، پولدار می بود، ثروتمند می بود، نمیفهم بزرگ می بود، اینا میتونن که موفق تر شون. حالا میریم مکمل بررسی میکنیم. ما جامعه خوب داریم، جامعه بد داریم، جامعه قوی داریم، جامعه ضعیف داریم، جامعه بزرگ داریم، جامعه کوچک داریم، جامعه ثروتمند داریم، جامعه فقیر داریم و به این شکل پارامترهای دیگه زیاد وجود داره که ما میتونیم از استفاده بکنیم. حالا میایم در مورد خوبی ها بدیهای جامعه صحبت میکنیم که اگر خودت جامعه را قبول کرده بودی یعنی که جامعه باعث پس رفتن تو شده، باعث پیشرفت تو نشده، این جواب من مربوط تو میشه. ما جامعه خوب بد داریم. ببینید در جامعه خوب فکر میکنه همگی که همه مردم خوب هستن، نخیر. میتونه که اونجا افراد بد هم باشه و در جامعه بد همه فکر میکنن افراد بد اونجا قرار داره و داخل در دل جامعه بد خیلی زیاد افراد خوب وجود داره. ما جامعه قوی داریم و جامعه ضعیف داریم. شما فکر میکنید در جامعه قوی همه قوی هستن، نخیر. خیلی افراد ضعیف هم داریم در اون جامعه قوی زندگی میکنن. چرا ضعیف موندن؟ به خاطر که اکثری از کارا رو انجام میدن کونورا منجر به ضعیف نشان دادن نذار شده و منجر به ضعیف ماندن از اونا در بلند مدت شده. و جامعه ضعیف داریم، جامعه که ضعف داخلش هسته. دولت کم کار میکنه، مردم کم کار میکنه، شغل نیست، اشتغال نیست، پولش ارزش نداره و این آن. در جامعه ضعیف ما افراد ثروتمند نداریم که خیلی زیاد موفق شدن و ثروتمند هستند. پس چطور امکان داره در یک جامعه ضعیف ما ببینیم چشم دید ما طرف ثروتمندا باشه و در جامعه قوی چشم ما با طرف افراد ضعیفش باشه؟ ببینید تمام از این برمیخوره به دید شما که در یک جامعه دنبال چی چیز هستین. اگر در یک جامعه ضعیف دنبال ضعف و فقر باشین شما به میلیون ها مثال میبینین. اگر شما در جامعه ضعیف دنبال
افراد باشین که موفق هستن و کار برای خود جور کردن، زندگی برای خود جور کردن، برای هزارها نفر دیگه کار و زندگی جور کردن، فامیلا را کمک میکنن و فابریکا و شرکت ها جور کردن، شما میتونید قسمی هم پیدا بکنید. ولی مشکل اینجایی است که ما و شما فقط حرفایی که میشنویم نظر با اونا عمل میکنیم، نه با علم و نه با انالیزی که ما بریم خود ما ببینیم که چقدر وجود داره. حالا فرض بکن مثلا در یک جامعه قوی چقدر هوملس یا کسایی که در روی سرک میخوابن وجود داره. مثلا مثال اول امریکا را برای شما بزنم. شما فقط از امریکا ترامپ میشناسین یا کسایی که هالیوود و نمیفهم کسایی که میلیونر است، ایلان ماسک است و جف بزوس یا را میشناسین، ولی شما از نیویورک خبر ندارین که چقدر هوملس وجود داره و در روی سرک ها خواب میکنن. اونها هم آمریکایی هستن، اونها هم پاسپورت آمریکا دارن، ولی چی هستن؟ یا معتاد هستن یا در روی سرک خواب میکنن، به خاطر پول ندارن که زندگی بکنن داخل نمیفهم پنت هاوس یا یک خانه غریبانه مگر باشه. پس به این مناسبت که جامعه تاثیر نه آنچنانی بالای موضوع داره. بزرگ و کوچک داریم، ثروتمند و فقیر داریم. مثلا فقیر اگر مثال بزنم افغانستان کشور فقیر است و به مثل از افغانستان هم که همچنان بدترای دیگه وجود داره. حالا مثال افغانستان هم میتونید که شما خوبتر بتونید درک بکنید. و جامعه ثروتمند مثل آمریکا، مثل آلمان، مثل نمیفهم ژاپن، چین، اینا کشورهای ثروتمند هستند. حالا بریم یک بار ببینیم در آمریکا فکر میکنید هیچ غریبی وجود نداره؟ میلیون ها نفر غریب وجود داره. حتی اونا آمریکایی هستن، پاسپورت آمریکایی دارن. چرا میگم غریب هستن؟ بازم دوباره حتی پول ندارن که کرایه خانه خود بدن. چرا این گونه است؟ حتی پول ندارن که یک غذایی بخورن، میرن از کثافات جمع میکنن غذا بیارن میخورن. چطور امکان داره در یک جامعه‌ای که همه پول دار هستن ما داشته باشیم افراد غریب؟ و در جامعه افغانستان اگر بیایم ببینیم درست است که فقر گریبان همه ما را گرفته، ولی ما افراد ثروتمند هم داریم. کسایی داریم که بانک دارن، کسایی داریم که تجارایی که میلیون ها میلیاردها دلار سرمایه گذاری میکنن، خرید و فروش میکنن. تجارا داریم، بانکرا داریم و افراد موفق خیلی زیاد داریم. در دل فقر ما افراد داریم که خیلی زیاد موفق هستن. پس به این مناسبت که جامعه بالای محیط باید تاثیر نداشته باشه. جامعه درست از کم تاثیر بالای محیط می داشته باشه، ای که مثلا از بعضی چیزا تو محروم هستی، بعضی کارا رو انجام دادن نمیتونی به خاطر مشکلات مالیات هست، مشکلات دولت هست، حلال و حرام هست، این است آن است فلان مثل آن است، ولی در کل تو میتونی با در نظر داشت تمام مشکلات در جامعه وجود داره تو بتونی موفق شوی. آیا فکر میکنی احمد پوده که در افغانستان بود او رو ببری امریکا و احمد پوده میتونه احمد نمیفهم موفق شود؟ نه خیر، به خاطر او احمد پوده است و اون پوده خواهد ماند. در افغانستان چی بود که در امریکا برای کار انجام بده؟ افغانستان فقیرترین کشور و رفته به پولدارترین کشور روی دنیا زندگی میکنه، ولی زندگیش بازم دگرگون است، ولی بازم از زندگی خود خوشحال نیست. چرا؟ به خاطر که میگن سر شب چی بود که پس شب باشه. یعنی که سر شب در افغانستان چیکار که چقدر فعالیت کرده که بری در امریکا انجام بدی؟ نه، فقط بری مثلا ویدیو بگی یا او فلان مسمدان شهر است فلان است، در حالی که روبام نیستی در خانه افتیده که مثلا 4-5 نفر سر به سرک خواب میکنین. این شد زندگی؟ نه. پس به این مناسبت که جامعه هم تاثیر ناآنچنانی بالای محیط داره. میایم به طرف دوستا میریم. ما دوستای مختلف داریم. یکی دوستای یاواگو داریم که بسیار زیاد حرف زدن نبلد هستن و فقط شعر میخوانن یا هم دوز یا چتیات زیاد میگن. تا حدی میتونیم که عملا از اینا شش برخاست داشته باشیم، نه به اون اندازه که تمام وقت ما رو بگیره. دوم، ما دوستای داریم که موفق هستن و پشت کار خیلی زیاد دارن. دوستای داریم که کارمند هستن. این برمیخوره با تو که چقدر وقت با دوستای خود سپری میکنی. با دوستای الو ساله اگر سپری بکنی تو یک نفر سوم میباشی. تو اگر با دو دانه دوست سر کار داشته باشی دوست سوم میباشی. تو اگر با دو دانه کارمند سر کار داشته باشی کارمند سوم میشی. تو اگر با دو تجار دو میلیونر باشی تو میلیونر سوم میشی. پس به این مناسبت که خربوزه از خربوزه رنگ میگیره. تو با هر کسی که بشینی از اون خوی میگیری، عادت میکنی، با اون استقامت یا اون سمت روان میشی. حالا شاید بگی خب من نه دوست خوب دارم، من نه کدام رفیق خوب دارم، تمامش هم یاواگوی هستن و از اونها هیچ چیز جور نمیشه و من طرف از اونها که میبینم متوجه میشم که زندگی ما خیلی زیاد خراب است و در آینده زندگی من مثل مچ سرخ خواهد بود. پس من چی کنم؟ میتونم برات بگم که وقت بیشتر با اونها نگذران، بیشترین وقت با خودت سپری بکن، حتی با تنهایی. آگاهانه تصمیم میگی و آگاهانه تنها باش. میتونی قسمی به مسیر موفقیت زودتر برسی، چون هیچ نویز اینجا وجود نداره، هیچ کس به تو انرژی منفی نمیده و هیچ کس هم نیست که تو را برای بد تشویق بکنه که بگه مثلا بیا کار انجام بده، بیا او کار انجام بده. مثلا اینکه بیا سیگرت بزن، بیا شراب بخور، بیا نفهم هیروئین بزن، بیا نفهم شیشه بزن، بیا دنیا دو روز سگ چرسک بزن، نفهم دخترام سیگرت میزنن تو یک سیگرت زدن نمیتونی. یعنی از این قسمت دور باش، به خاطر که اونا میخوان که تو مثل از اونا باشی و از زندگی تو هم مثل از اونا در به در و خاک به سر باشه. پس به این مناسبت که ما در انتخاب دوست باید خیلی زیرکانه عمل بکنیم، نه ای که فقط سرسری یکی انتخاب بکنیم و او شب و روز خود بگذرانیم. و دوستایی که موفق هستن پشت کار دارن، زیاتر
اینا وقت کافی ندارن که با شما صحبت بکنن، همکلام باشن، با شما رفت آمد خیلی زیاد داشته باشن، به خاطر که اینا با طرف کار خود روان هستن. و اگر میتونن حتی اگر با پولم شده شما وقت از اینا رو بخرین و با اینا همکلام شوین. فرض بکنین یک دوست شما صمیمی شما خیلی موفق است، به یک نان دعوتش بکنین، یک جای برین امروز بشین، حتی اگر یک ساعت هم باشه به اندازه به تو انرژی و انگیزه برات میده که میتونه ماها تو را اونمو انرژی و انگیزه از او ماها تو را بچرخونه و بتونه تو یک ویژن جدید بسازه. و هر قدر از یاوه‌گویا و کسایی که ناقصن از اونها دوری باشی به ما اندازه بهتر است. شاید در اوایل دق شوی که مثلا یاوه‌گویی یا خوب بود، خنده بود، خرمستی بود، رشخندی بود، فلان بود، نه این کارا بود. حالا کما که نیست شاید من جگر خون شم، ولی این قول میتون بعد از 3-4 هفته 8 هفته یا 2 ماه 3 ماه عادت میکنی و خیلی هم خوشحال خود شدی و من دوام خود کردی که تشکر از اینکه همچو حرف را به من زدی و من تونستم زندگی خود تغییر بدم. پس به این مناسبت که دوستا اگر ما انتخاب بکنیم به شکل نادرست بالا ما تاثیرگذار است و میتونه که تا چندین درصد زیاد روه. تا فکر میکنم بالاتر از 10% میتونه که واقعا بالای ما تاثیرگذار باشه که ما را کاملا منحرف بسازه و کاملا از راهی که میریم ما را دور نگاه بکنه. پس به حساب دوستای خودم خیلی زیاد دقیق باشین و زیرکانه عمل بکنین در انتخاب دوستای خود. ببینین یگانه چیزی که ما در این دنیا نمیتونیم انجامش بدیم این است که تغییر فامیل پدر مادر است. تو نمیتونی که انتخاب بکنی که ما در همچون فامیل یا خانواده میخوایم که به دنیا بیایم. تو نمیتونی انتخاب بکنی که پدرم فلانه باشه و مادرم فلانه باشه، چون به خاطر ما حق انتخاب هیچ نداریم. پس ما به دنیا میایم بدون از اینکه ما تو بگیم که پدرم ای کاش فلانه میلیاردر می بود، ای کاش پدرم فلانه می بود، ای کاش مادرم این گونه می بود، ای کاش مادرم اون گونه می بود. این جایی را نمیگیره. پس بیایم ما قبول بکنیم که بعضی مشکلات در جامعه ما وجود داره، بعضی مشکلات ما در دوستان ما و بعضی مشکلات در فامیل ما وجود داره. نمیتونیم که از این کار بکنیم. شاید پدر شما خیلی زحمتکش باشه ولی در مقابل پولدار نباشه. شاید پدر شما پولدار باشه در مقابل شرابی و چرسی و بنگی باشه و شب و روزش هم با درگ و هیروئین یا باشه. یعنی یک مشکل وجود می داشته باشه. من نمیگم که بی‌ادبی بکنین، بی‌احترامی در مقابل فامیل بکنین، نه اشتباه است. ولی مثلا ما انتخاب واقعا نداریم. شاید پدرای ما فعلای بد داشته، شاید پدرای ما با آن چیزی که ما می‌خوایم نباشن. با اون تصوراتی که ما داریم از دیگه پدرها شاید نباشه. ما زندگی دیگه را از روی می‌بینیم، از داخل خبر نیستیم. هر کسی به نوع خود مشکل داره. پس فامیل ما نمیتونیم دست بزنیم به خاطر که فامیل ما از دنیا آمدیم، ما را بزرگ ساخته و ما هیچ نوع اختیار نداریم که تغییرات اینجا ایجاد بکنیم. پس ماند نکته 4 و این که خودت هستی. سوال اینجا است که آیا تو تصمیم میتونی گرفته که در جامعه فقیر باشی ولی ثروتمند عمل بکنی؟ آیا تصمیم گرفته میتونی که در بین دوستان باشی که موفق نیسته و تو میتونی که اولین موفق او جمع باشی؟ آیا تو میتونی از فامیلی که به دنیا آمدی موفق نبوده ولی تو موفق شوی؟ فقط یک جواب بله یا نه خیر. به نظر من که بله است و میتونی که توی کار انجام بدی. چرا؟ به خاطر که من یکی از مثالای زنده خودم میزنم که خودم از همون جامعه هستم، از همون کوچه‌ای که شما کلان شدین، از همون مکتبی که شما خواندین فارغ شدین، از همون دانشگاهی که از نیمه و نیم کلاس خوانده میشه و دانشگاه رو ما کلاس هم نکردیم و از همون روی خاک و همون چیزایی که تو فکر میکنی از همون جامعه بزرگ شدیم و به اینجا رسوندیم. خدا اینجا کی میتونه که نقش خیلی زیاد قوی رو برای من ایفا بکنه تا اینکه من موفق شم؟ کی برای من خط و قلم یاد داد، معلم یاد داد، ولی کی آموختی را؟ من خودم بودم که آموختم میشه. کی برات یاد داد که نمیفهم یک جمع یک دو میشه؟ استاد برای من گفت، آموزش داد، ولی من آموزش دیدم، ولی من یاد گرفته میشه. نه که استاد برای من همه چیز مثل پیچکاری روان کرده باشه، فلش در کلیم زده باشه که من کلش یاد گرفتم. نه، کوششای خودم بوده. اگر من قابلیت از این نمی داشتم که تصمیمات زندگی خودم بگیرم و تصمیم بگیرم که کدام راه را انتخاب بکنم و کدام راه انتخاب نکنم، آیا من میتونستم که موفق شم در زندگی خود؟ آیا من میتونستم که در خواسته های دل خود که امروز دارم و خداوند برای من مهربانی کرده برسم؟ نه، به خاطر که تمام خوبی‌ها و خرابی‌ها برمیخوره به خودم. این ماستم که دوست چرسی و بنگیر انتخاب میکنم. این ماستم که اندیوالای انتخاب میکنم که اصلا به درد من نمیخوره. این ماستم که در جامعه‌ای که همگی به فقر سر میبره و همگی از لحاظ علم، از لحاظ ادب، از لحاظ همه چیز محروم هستن و فقر اقتصادی دارن، فقر ادبی دارن، فقر از همه لحاظ گریبانشان گرفته و من این ماستم که با مو جامعه میخوایم خوب بگیرم، عادت بکنم و نمیخوایم تغییر بکنم. اگر من بخوایم تغییر بکنم از دل امی جامعه ما میتونم که رشد بکنم، از این دل جامعه میتونم که زندگی خود تغییر بدم. ما امروز
میلیونرها و میلیاردرهای خود ساخته داریم از افغانستان. یکی از مثالا میرویس عزیزی خودش میگه که با $600 شروع کرده بود مد تایر فروشی و اینا و بعدش امروز میلیاردها دلار داره. دومین بزرگترین برج دبی هم میخواد که بسازه. اون افغان است، از تایر فروشی شروع کرده، 30-40 سال زحمت کشیده که امروز به اونجا رسیده. پس این نکته را به یاد داشته باشین که جامعه هر قدر خوب و بد باشه فرق نداره، تو فرق باید داشته باشی. تو باید تصمیم بگیری که آیا میخوای مثل همون جامعه که فقیر است تو هم زندگی بکنی یا میخوای که راه خودت تغییر بدی. ادب از کی یاد گرفتی؟ از بی ادبا. هر کاری که اونا انجام داده و انجام نداده میشه. اگر اونا به یک سمت روان بودن تو به اون سمت روان نباش، جهت مخالفش روان باش. اگر اونا گفتن که مثلا این کار خوب است فکر بکن، اگر عقلت برات اجازه داد که خوب است اوکی برو اون کار انجام بده. حالا شاید بگی که خب راهکار از این به من بگو که ما چگونه میتونیم که از این راه بریم. در لابلای ویدیو بر راهکارهاش گفتیم و راهکارهای دیگه ای هست که شما به خاطر اینکه خود برسانین شما نیاز به آموزش دارین. آموزش از این که شما خودتون برین بخونین، خط و قلم کلتون نام خدا میفهمین. شروع بکنین به کتاب خواندن. یکی از کتابایی که من در افغانستان خوانده بودم به نام لطفاً گوسفند نباشید. من در زمان در ایام جوانی نوجوانی بودم که در مکتب بودم میرم میخواندم. یکی از بهترین کتابایی است که شما نمیفهمین کدام کتاب در اول بخونین. یعنی گوسفندی نباشین. شما فکر نکنین همگی برای ما تو دوست است. و گوسفند را که دیقان برش در زمستان کامیته و در تابستان به چراگاه میبرشه، گوسفند همیشه وقت فکر میکنه که چوپان دوستش است، ولی یک روزی میگه که عمو چوپان و گوسفند میکشه و از گوشت استفاده میکنه. پس ما باید بفهمیم که جامعه خیلی بی‌رحم است و هر کسی که برای شما خوبی میکنه و هر کسی که برای شما راه یاد میده همیشه وقت نمیتونه که دوست خوب برای شما باشه. پس اول از کتاب خواندن شروع کنید، چون از کتاب شما هیچ وقت ضرر نمیبینید. کتابایی که شما در مورد خودتون خودشناسی شما زیادتر کمک میکنه. اول کتابو شروع بکنید. دوم یوتیوب، اینستاگرام، سوشال میدیا را به شکل درستش استفاده کنید. از دوپامینای لحظه‌ای بگذارین، تمرکز داشته باشین. کمی بر روی کتاب خواندن تمرکز داشته باشین، کمی هم بر روی ویدیوهای انگیزشی که مردم برای شما میسازه در به خاطر از اینکه شما رشد بکنید. مثل همین ویدیو اگر دوست داشتی ویدیو رو لایک بکن و شیر بکن با دوستات، با کسایی که میخواین که زندگی خود تغییر بده، یا اون فامیلا شاید این ویدیو رو ببینه، با دوستا و اقاربتون روان بکنید با کسایی که میخواین زندگیشون تغییر بخوره. سوم اینکه اگر کسی با تو دوست نبود میتونی که با تنهایی خود کارهای خود انجام بدی. کتاب بهترین دوست است، سوشال میدیا بهترین دوست است اگر درست استفادهش بکنی. اینترنت بهترین دوست است، هر چیزی که بخوای برات پیدا میکنه در 3 ثانیه میتونه که برات یکی از بهترین دوستای تو باشه. جامعه خوب برات میتونه اینترنت باشه که به شکل درست از پیش استفاده بکنی، نه جامعه که امروز ما در بدر هستیم. و در اخیر میمونه خودت چگونه میتونی که به ورژن جدید خودت تبدیل بکنی. یکی از عادت‌های شروع بکنی، عادت‌های روزمره. اول صبح وقت بعد از نماز دیگه خواب نکو و بخوای به کارهای خود برس. فکر بکن با جای از اینکه آهنگ و ریلز و نمیفهم اینستاگرام چرخک بزنی، تیک تاک چرخک بزنی، برو یک نمیفهم در هوای آزاد بشی، از طبیعت زیبای افغانستان یا در هر کشور هستی لذت ببر. بعدش قهوه چای خود بخور، با کنار فامیل تسی. اگر تنها هستی با تنهایی خود خلوت بکن و بعدش فکر بکن در مورد کارهایی که امروز باید انجام بدی. اگر سپورت میکنی برو سپورت خود بکن، بعدش بیا درسای مکتبت پانتون تا میخونی او رو بخون، بعدش بیا یک آموزش یک حرفه دیگر یاد بگی، مثل تریدینگ یاد بگی، مثل دراپ شیپینگ یاد بگی، مثل نمیفهم افیلیت مارکتینگ، نمیفهم آمازون یاد بگی، یک جنس میفروشی و نان میکنی. این کارا رو یاد بگی در خارج از افغانستان. در افغانستان هستی کارهایی که آفلاین تو میتونی از درآمد داشته باشی انجام بدی. یک دکانه که خود شاید یک کار کسب و کار کوچک، همه چیز از کم شروع شده، هیچ چیز از زیادش شروع نشده. پس تو میتونی از کم شروع بکنی تا اینکه به زیادش برسی. سپورت خودت میکنی، کتاب خودت میخونی، در مورد ازی فکر میکنی که کدام راهها و کدام راهکارهای وجود داره که تو را به ورژن جدید تبدیل بکنه و اون کارا رو انجام میدی، بدون از اینکه در مورد ازی فکر بکنی احمد محمود فلان در مورد چی صحبت میکنه و بدون از اینکه با کسی باشی میتونی با تنهایی خود انجام بدی. من چگونه زندگی خودم تغییر دادم؟ من یک تریدر ارزهای دیجیتال هستم، سرمایه گذاری میکنم برایشون و همین راه را پیدا کردم که برای من عاید بیشتر داره نسبت به دیگه کارهایی که هستم. من دانشگاه خودم رها کردم و این کار کردم. من خیلی زیادم خوشحال نیستم که دانشگاه خودم رها کردم و در عین حال خوشحالم هستم که دانشگاه خودم رها کردم چون به این موفقیت رسیدم. حالا تو میتونی از ارزهای دیجیتال یاد بگیری، زندگی تجربه کنی. در افغانستان اگه یک کاری وجود نداره از ارزهای دیجیتال استفاده کنی، تریدینگش، سرمایه گذاری رو شروع بکنی. میتونی با پول کم شروع بکنی، میتونی که از صفر هم شروع بکنی. پولای رایگان هم وجود داره که شما میتونید از اون بگیرین. اگر مایل بودین که آموزش ببینید داخل همین یوتیوب کانال برای شما آموزش دادیم، پلیلیست 0 تا 100 در مورد ارزهای دیجیتال برین ببینین و بعد در مورد صرافی‌ها میرین
میخوانین، تمام از این یاد میگیرین. ای کاش زمانی که ما شروع کرده بودم یک افغان ما می بود، یک کسی می بود که با زبان خود ما برای ما آموزش میداد، ولی کسی نبود. من تمام از اینا با زبان‌های خارجی یاد گرفتم و برای شما با زبان دری خود ما آموزش داده میشه. میتونین که برین رو بخورین. اگر مایل هستین که در مورد دراپ شیپینگ و نفهم آمازون یا کار بکنین، بسیار افراد هست که برای شما آموزش میدن. میتونین برین اونجا آموزش ببینین و از اونها کار بگیرین، استفاده بکنین. یا صدها کار آنلاین دیگه هست، مثل آیتی هست، مثل از اینکه شما کد نویسی را بلد باشین، شما میتونین ادیتورای خوب باشین، شما میتونین که منیجرای خوب باشین، در بخش سوشال میدیا کار بکنین، سوشال میدیا مردم هم پیش ببرین، یا هم میتونین شما در بخش یوتیوب به این فعالیت بکنین. از هر مهارتی که شما دارین، شما هر کاری هستین میتونین که یوتیوب شروع بکنین. و در ویدیوی قبلی ما برای شما گفتیم و اینجا هم گفتیم یکی از پاسیو اینکمای شما باید یوتیوب باشه. در حال حاضر کسایی که هم شما آموزش میتین، هم اونها یک علم یاد میگیرن و هم شما در مقابل یک چیز ناچیز عاید می داشته باشین. حالا شاید زیاد نباشه ولی به اندازه خود بود که برای شما کفایت بکنه. یعنی که از صفر خودتون شروع بکنین و این شما باید خیلی جدی پیش خود بگیرین. تا کدام زمان یا تا کدام سال شما میخواین که قسم زندگی بکنین؟ تا کدام سال میخواین که خوشحال زندگی کنین، یاوه‌گویی بکنین، نمیفهم مستی بکنین، کلوب برین، نمیفهم نشه بکنین، این کار آن کار؟ تا کدام زمان میخواین بکنین؟ 1 سال، 2 سال، 10 سال، 15 سال یا تا آخر عمر میخواین؟ اگر این کارا رو پیش ببرین، عمر با شما یاری نخواهد کرد. عمر با شما یاری نخواهد کرد اگر از امروز شما تصمیم نگیرین که سپورت خوب بکنین، به خاطر بدنتون کتاب زیاد بخونین، به خاطر مغز و فکرتون، به خاطر جیبتون باید کار هوشیارانه انجام بدین، نه با زور بازو یا با زور عقل و مغزت باید انجامش بدی. اگر امروز تو فکر از اینا رو نداشته باشی و در مورد از یا بحث نکنی، صحبت نکنی و خدا ارتقا نتی در مورد این موردی که در موردش صحبت کردم، تو یک لوزر، یک بازنده در زندگی پیش روی خود بودی. 5 سال 10 سال بعد به این پای خود بودی که ای کاش ما اون زمان شروع میکردم که امروز از ذره دیر شده. ای کاش ما اون زمانی کار میکردم که امروز به این حالت نمیبودم. ای کاش ما 10 سال پیش این مهارت ها رو یاد میداشتم که امروز ما کارمند نمیبودم و امروز پول میداشتم یا عاید میداشتم که بسنده ما و فامیلیم بود. و یک چیز به یاد داشته باشین، هر کاری که شما انجام میتین حاصل از اون چیز میایه برای خود شما. اگر جو شما بکارین، جو درو میکنین، گندم بکارین، گندم درو میکنین. هر چیزی که امروز تو انجام میتی 5 سال بعد، 10 سال بعد جوابش باید بدی. امروز اگر تو کار نمیکنی، خوشگذرانی و حیف مایل میکنی زمان تا تایم تا، تو 10 سال بعد جوابدeh هستی. 10 سال بعد کار برات پیدا نمیشه، 10 سال بعد کسی برات غذا نمیده، 10 سال بعد کسی تو ارزش نمیده. پس به این مناسبت که امروز تو باید کار بکنی به خاطر 10 سال بعدت، به خاطر که 10 سال بعد میخوای زندگی راحت تر داشته باشی، در کنار فامیلت باشی. تا کی، تا کدام سال؟ برای من یک عدد بده لطفا. 5 سال، 10 سال، 15 سال میخوای که به این شکل ادامه بدی؟ آخرش خسته باید شوی، آخرش باید در یک جای صبر بکنی و به خود بی. بعض اوقات دیر میشه، بعض اوقات دوران ایام جوانی خیلی زود میگذره، حتی فکرش هم نمیکنین. بعض خاطره ها شاید به مغز شما بیاید، به فکر شما بیاید و بخندین. یک بار در مورد سالهای از فکر بکنین که 3 سال 4 سال پیش بود و چقدر زود گذشت 3 سال 4 سال. چند روز پیش وره من مثلا 8 ساله و 15 ساله و یا بودم، در کنار فامیل بودم، ولی چقدر زود گذشت 8 سال 9 سال 10 سال که ما از فامیل دور بودم. یعنی تایم هر لحظهش دویده رایسته. ما فرض بکنیم به همچون یک خط وجود داره که ما اینی تمام زندگی ما هسته. قرار نیست که خط تمام شده و پس دوباره دوره بخوریم و این زندگی ادامه دار باشه. این خط هر چقدر که نزدیکتر شده بره به ما اندازه ما به مرگ نزدیکتر شدیم و یک جای هست که خط خاتمه پیدا میکنه و ما دیگه در این زندگی نیستیم. 100 سال بعد هیچ کسی که در دور برت میشناسی یا زنده هستن دیگه وجود نمی داشته باشه. حتی خودت، توی که امروز 20 ساله هستی، 18 ساله هستی، 10 ساله هستی، 50 ساله هستی، تا 50 سال 100 سال دیگه تو وجود نداری. تو و دوستایت، فامیلت، همه کسایی که میشناسی زنده هستن تا 100 سال دیگه وجود ندارن. تا 10 سال دیگه زندگی ها دگرگون میشه. اگر تو امروز شروع نکنی به خاطر موفقیت خودت، نه جامعه مشکل داره، نه فامیلا مشکل داره، نه دوستا. این تو هستی که میخوای با کدام جامعه باشی، این تو هستی که میخوای با کدام نوع از اقشار جامعه دوستی داشته باشی، این تو هستی که میخوای نمیفهم از فامیلی که به دنیا آمدی چه نوع یک فامیل جدید بسازی برای خود، میخوای به اون شکل ادامه بدی یا یک فامیل خوب برای خود بسازی. و تمام سوال برمیخوره جوابش به این که شما مقصر خوبیای خودم هستین، مقصر بدیای خودم هستین. این شما هستین که تصمیم میگیرید، نه هیچ کسی دیگه. این شما هستین که پول زیاد میخواین، این شما هستین که زندگی خوب میخواین، این شما هستین که ایمان خوب میخواین، این شما هستین که درای خوب میرین، این شما هستین که غذا میخورین، این
شما هستین که هر کاری که در فکرتان میاره شما تصمیم گیرنده‌اش هستین، نه کسی دیگه. اگر جامعه خوب نیست میتونی جامعه خود تغییر بدی، اگر این خوب نیست آن خوب فلان بسمدان، تو میتونی که از هر لحظهش استفاده بکنی و زندگی خودت تغییر بدی. حالا از من فقط گفتم بود اگر که این ویدیو خوشتان آمد حتما ویدیو رو لایک بکنین و با دوستان شریک بکنین. اگر که نه خوشتان آمد میتونین که مرا بلاک بکنین و بگین که مثلا چرت و پرت زیاد میگی و حرفایی که میگی هیچ حقیقت نداره و حرفایی که زدی کلش از نمیفهم از میده خود صحبت کردی. اگر مخالف بودین و اگر موافق بودین یک کامنت در پایین نوشته بکنین، از تجربیات خود بگوین. آیا شما در این رنج میبرین یا میخواین که زندگی موفق‌تری داشته باشین؟ از در مورد تجربیات خود، در مورد آینده خود لطفا داخل کامنت ها بنویسید. شاید کامنت های شما باعث شود که بسیاری از جوانا شروع به کار کردن بکنن. شاید کامنت های شما باعث شود که بسیاری ها علاقه پیدا بکنن به خودکفایی و علاقه پیدا بکنن به موفقیت، تا یک جامعه موفق و یک جامعه درخشان داشته باشیم. تشکر از تک تک شما. الله حافظ، نگهدار همه شما.